همه جلساتی که برای اهل بیت دور هم جمع میشیم و از همه مهمتر جلسات محرم مربوط به سید الشهدا علیه السلام، هدفمون باید چی باشه که بزرگترین هدف باشه؟ این واقع مطلب همینه که هدف بلند این مجالس این باید باشه که سار الله آدم رو به بقیت الله برسونه. امام حسین علیه السلام آدم رو سرباز امام زمان بکنه. و اسأل الله الذی اکرم مقامک و اکرمنی بک ان یرزقنی طلب سارک مع امام منصور. از خدا میخوام که خونخواه تو سید الشهدا بشم مع امام منصور، با امام زمان علیه السلام که نصرت خدا با او هست، بتونم همراه او باشم در خونخواهی از سید الشهدا. ببینید خود اصحاب امام حسین علیه السلام پای کار امام زمانشون یعنی سید الشهدا امام زمانشون. هنر اصحاب امام حسین این بود که اولویت‌های دیگه اونا رو غافلشون نکرد از امام زمانشون. و خیلی ها بودن غافل بودن، دنبال کار خودشون بودن، اما اونا دنبال کار سید الشهدا اومدن. درسی که از عاشورا باید گرفت همینه، درسی که از اصحاب امام حسین باید گرفت همینه که پای کار امامت باش، امام زندت، امام حیت، همونجور که اصحاب سید الشهدا پای کار امام زمانشون بودن یعنی سید الشهدا. این درس بزرگ.